سلام خدمت همه دوستان، امید که جور صحتمند سر حال باشین. در این درس اینکه چگونه اکسس پوینت 571 را ریسیت کنم بهتون یاد میتونم. در قسمت پهلوی از یک دکمه به نام ریسیت است. این را به مدت 10 ثانیه فشار میتیم تا اینکه ریسیت شود. البته در این جریان زمان ریسیت میشه چراغ ازی چشمک میزنه و بعد از او کامل ریسیت میشه. جریان چشمک میزنه کامل ریسیت شد. بعد از این زمان که وارد میشین پسورد از این سیسکو یوزر نمیش سیسکو و پسوردش هم سیسکو.